داستان موفقیت، نویسنده مالکوم گلدول. خلاصه کتاب از ما بهتران به ما میگوید که چرا موفقیت خودساخته یک افسانه است. آیا تا به حال بیوگرافی یک فرد موفق را خوانده اید که در آن موفقیت او به خوششانسی محض نسبت داده شود؟ البته که نه. در عوض وقتی صحبت از داستان‌های موفقیت می شود، ما دوست داریم فکر کنیم که افراد مورد نظر موفقیت خود را از طریق استعداد و کار سخت به دست آوردند. اما اصطلاح انسان خودساخته یک مفهوم اسطوره‌ای است. این کتاب به شما نشان می‌دهد که این افسانه پایه و اساس ندارد. شما خواهید دید که چه تعداد از عوامل نادیده گرفته شده در موفقیت یک فرد تأثیر می‌گذارد که بیشتر آنها خارج از کنترل آن شخص هستند. کتاب از ما بهتران به بررسی افرادی می‌پردازد که به سطحی بالایی از موفقیت در ریاضیات، ورزش، حقوق یا هر شغل دیگر دست می‌یابند. موفقیت این افراد واقعاً آنقدر خارق‌العاده است که خارج از حیطه تجربه عادی قرار می‌گیرد. ما اغلب فکر می‌کنیم که این افراد دارای برخی از توانایی‌های ذاتی هستند که به آنها کمک می‌کند تا به اوج برسند. اما باید بدانیم که عوامل دیگری مانند خانواده، فرهنگ یا حتی تاریخ تولد نیز می‌توانند تأثیر زیادی بر موفقیت افراد داشته باشند. در این میکرولرن به چنین پرسش‌هایی پاسخ داده می‌شود: چرا بیل گیتس و بیتلز تا این حد موفق شدند؟ چرا روز تولد شما و سنتان شما را محکوم کرده است که هرگز به یک سوپراستار هاکی روی یخ تبدیل نشوید؟ و چه ارتباطی بین برنجکاری و مهارت‌های ریاضی وجود دارد؟ میکروی شماره 1. فرهنگ ما اسطوره انسان خودساخته را گرامی می‌دارد. اگر با یک ریاضیدان با استعداد ملاقات کنیم، تمایل داریم فکر کنیم که او با این همه استعداد و نبوغ متولد شده است. همین امر در مورد چابکی ورزشکاران حرفه‌ای، حس ریتم نوازندگان یا مهارت‌های برنامه‌نویسان کامپیوتر در حل مسئله‌های پیچیده صدق می‌کند. این طرز تفکر ما به این دلیل است که ما به طور طبیعی تمایل داریم موفقیت‌های یک فرد را به تلاش و توانایی‌های ذاتی او نسبت دهیم. زمانی که جورج بوش برای فرمانداری فلوریدا نامزد شد، به عنوان بخشی از استراتژی مبارزات انتخاباتیش خود را یک مرد خودساخته نامید. صادقانه بگویم، مسخره و مضحک است، زیرا او 2 رئیس جمهور آمریکا، یک بانکدار ثروتمند وال استریت و یک سناتور ایالات متحده را در خانواده نزدیک خود داشت. با این وجود، از آنجایی که فردگرایی در دیدگاه ما بسیار مهم است، او به هر حال این نگاه را امتحان کرد. دستاوردهای جورج بوش او را به انسانی منحصر به فرد تبدیل می کند. فردی که از نظر آماری به چیزی غیر طبیعی دست یافته است. اما همانطور که پیشینه سودمند بوش به او کمک کرد تا به موفقیت دست یابد، دیگر عوامل مؤثر نیز به کمک او شتافتند تا از حد متوسط بالاتر برود. ما آنقدر برای افراد و دستاوردهای خودساخته آنها ارزش قائلیم که اغلب عمدن عوامل دیگر را نادیده می‌گیریم، در حالی که انسان خودساخته یک افسانه بسیار محبوب است. زمانی که به یک آستانه خاص رسیدید، افزایش توانایی‌ها دیگر به موفقیت شما کمک نمی‌کند. اگرچه ویژگی‌های ذاتی مهم هستند، اما قد 160 سانتیمتری تضمینی برای یک قرارداد بسکتبال $1,000,000 برای شما به همراه ندارد. همچنین داشتن IQ بالا به طور خودکار به معنای جایزه نوبل نیست. اما چرا این گونه است؟
ویژگی هایی که باعث موفقیت می شوند مانند قد در بازیکنان بسکتبال یا هوش کمی در ریاضیدانان دارای یک آستانه هستند. به عنوان مثال پس از رسیدن به یک قد خاص چند اینچ اضافی برای یک بسکتبالیست تفاوت چندانی ایجاد نمی کند. در آموزش نیز همین امر صادق است. برخی از دانشکده‌های حقوق شرایط ورود خود را برای اقلیت‌های نژادی تحت سیاست اقدامات مثبت کاهش می‌دهند. این دانشجویان معمولاً در دانشکده حقوق کمی ضعیف‌تر از دانشجویان عادی عمل می‌کنند. اما زمانی که موفقیت تحصیلات تکمیلی مورد بررسی قرار می‌گیرد، دیگر تفاوتی بین دانشجویان اقلیت و غیر اقلیت وجود ندارد. علی‌رغم عملکرد ضعیف‌تر آنها، چه قبل و چه در طول دوره حقوق، دانشجویان اقلیت از حقوق مشابه برخوردار می‌شوند. به همان اندازه افتخارات کسب می‌کنند و به اندازه همکلاسی‌های سفیدپوست خود به دنیای حقوق کمک می‌کنند. همانطور که قد در موفقیت بسکتبالیست‌ها فقط تا حدی اهمیت دارد، پس از اخذ تخصص کافی در حقوق نیز عوامل دیگری در موفقیت فعالین این رشته نقش ایفا می‌کنند. مهارت‌ها و ویژگی‌های مرتبط پایه‌های لازم برای موفقیت در یک زمینه هستند. اگر مهارت‌های استدلال منطقی نداشته باشید، نمی‌توانید به یک متخصص حقوقی برجسته تبدیل شوید. با این حال، وقتی به آستانه مهارت رسیدید، افزایش حاشیه‌ای در توانایی‌های استدلال ذاتی باعث پیشرفت شما نخواهد شد. از جمله موارد دیگری که مرتبط با پیشرفت افراد هستند، عبارتند از مهارت‌های اجتماعی، ارتباطات یا حتی یک خوششانسی کوچک. میکروی شماره 2. تسلط کافی در هر حرفه نیازمند حدوداً 10,000 ساعت تمرین است و این کار آسانی نیست. اگرچه استعداد مطمئناً یک عنصر کلیدی در دستورالعمل موفقیت است، ولی به نظر می رسد سخت کوشی حداقل به همان اندازه مهم باشد و نه بیشتر. بیل گیتس زمان زیادی را صرف یادگیری برنامه نویسی کامپیوتر کرد و با گروه بیتلز زمان زیادی را روی صحنه به تمرین می پرداختند. اگرچه آنها افراد فوق‌العاده با استعدادی بودند، اما این تمرین مستمر و زیاد بود که باعث موفقیت آنها در سطح جهانی شد. مطالعات نشان می‌دهد که برای دستیابی به تسلط در هر کاری باید زمان کافی را برای تمرین در آن کار صرف کنید. البته همه این فرصت را ندارند که این مدت زمان را صرف تمرین چیزی کنند. اول از همه شما به فرصتی برای شروع زود هنگام نیاز دارید تا بتوانید تا حد ممکن تمرین کنید و شروعی موفق در حرفه مورد علاقه تان داشته باشید. همچنین شما به همراه خانواده‌تان باید منابعی برای حمایت مالی و روانی خود داشته باشید. چون وقتی 40 ساعت در هفته را صرف تلاش برای تبدیل شدن به یک ویولونیست مشهور جهانی می کنید، دیگر پیدا کردن زمان برای شغل دیگر یا انجام کارهای روزمره سخت خواهد شد. بسته به کاری که می خواهید انجام دهید، ممکن است به تجهیزات پیشرفته و گران قیمت نیز نیاز داشته باشید. تشویق خانواده، دوستان، مربیان، معلمان و غریبه‌های مهربانی که در خیابان ملاقات می‌کنید نیز به شما کمک می‌کند. اگر خوششانس باشید، مانند بیل گیتس یا بیتلز، همه این چیزها را خواهید داشت. با این حال بسیاری از مردم این کار را نمی‌کنند. بنابراین آنها فرصت مؤثر برای دستیابی به تسلط در رتبه‌های جهانی در زمینه‌های انتخابی خود را ندارند. میکروی شماره 3. ماهی که در آن متولد شده‌اید هم می‌تواند تأثیر زیادی بر دستاوردهای شما داشته باشد. سن نسبی شما در مقایسه با دیگران که در همان سال متولد شده‌اند می‌تواند نقش کلیدی در شکست یا موفقیت شما بازی کند.
برای مثال در لیگ‌های هاکی جوانان کانادا تاریخ اتمام صلاحیت برای گروه‌های سنی ژانویه است. همه بچه‌هایی که در یک سال تقویمی متولد شدند با یکدیگر رقابت می‌کنند. منصفانه به نظر می‌رسد. درست است؟ خب اینطور نیست. بچه‌هایی که در ژانویه به دنیا می‌آیند در مقابل آنهایی که در پایان دسامبر به دنیا می‌آیند، یا به عبارت دیگر نوزادان دسامبر با بچه‌هایی که اساساً یک سال از آنها بزرگتر هستند رقابت می‌کنند. نه تنها این سیستم یک رقابت نابرابر را رقم می‌زند، بلکه یک پیشگویی خودشکوفایی را نیز برای متولدین ژانویه ایجاد می‌کند. مربی‌ها بهترین بچه‌های 9 ساله را تحسین می‌کنند، زیرا آنها بازیکنان قوی‌تر و بهتری هستند، در حالی که در واقع هیچ کدام از این دو نیست. آنها فقط بزرگتر هستند. 1 سال تفاوت سنی تفاوت بزرگی را در توانایی‌های فیزیکی بچه‌ها ایجاد می‌کند. کودکانی که دارای این مزیت سنی ناعادلانه هستند، فرصت‌های بیشتری را برای پیشرفت در مرحله حساس رشد خود دریافت می‌کنند. این یک مزیت تجمعی نامیده می‌شود و به همین دلیل است که بیشتر بازیکنان حرفه‌ای هاکی در کانادا از متولدین نیمه اول سال هستند. شاید فکر کنید این موضوع چیز مهمی نیست. من که یک بازیکن هاکی نیستم. من حتی کانادایی هم نیستم. اما سن نسبی می‌تواند فرصت‌های نابرابر را در هر منطقه‌ای ایجاد کند که از تاریخ‌های قطع سالانه برای تقسیم افراد به گروه‌های سنی استفاده می‌کند. اکثر لیگ‌های ورزشی این قوانین را دارند. جای دیگری که از این قانون تبعیت می‌کند مدارس هستند. بنابراین کودک 5 ساله‌ای که فاصله سنی کوتاهی از همسالان خود دارد، مایل است برای انجام تکالیف خود مداد رنگی به مدرسه ببرد و این می‌تواند سبب شود که او با این فکر بزرگ شود که کودکی مشکل دار است. در همان زمان کودک 6 ساله‌ای که کنارش نشسته است برای رفتن به هاروارد بزرگ می‌شود. نحوه تربیتی که شما با آن پرورش یافته‌اید می‌تواند به شدت بر میزان موفقیت شما تأثیر بگذارد. بعد از اینکه به یک آستانه مهارت رسیدید، توانایی‌های طبیعی در تلاش شما برای رسیدن به موفقیت اهمیتی ندارد. عامل بسیار مهمتر این است که آیا شما هوش عملی دارید یا خیر. در تعریف هوش عملی می‌توان گفت نوعی دانش رویه‌ای است، مانند دانستن اینکه چگونه موقعیت‌های اجتماعی را تفسیر کرده و تلاش کنید تا به آنچه می‌خواهید برسید، یا به عبارت دیگر دانستن اینکه از چه کسی چه چیزی و چه زمانی بپرسید. توانایی تعامل و مذاکره با شخصیت‌های معتبر می‌تواند به افراد کمک کند تا به اهدافشان نزدیک شوند. مسلماً این دانش ذاتی نیست. آنت لارو، جامعه شناس معروف، دریافت که والدین ثروتمندتر بیشتر از والدین طبقه پایینتر احساس حق را در فرزندان خود القا می‌کنند. به طور کلی آنها این کار را با توجه بیشتر به فرزندان خود انجام می‌دهند، یا حداقل با ارائه فعالیت‌های غنی به فرزندان خود سبب رشد فکری آنها می‌شوند. آنها به فرزندان خود می‌آموزند که خواستار احترام باشند و موقعیتی را متناسب با نیازهایشان سفارشی کنند. به عبارت دیگر هوش عملی را به فرزندان خود آموزش می‌دهند. در مقابل والدین فقیرتر اغلب توسط اقتدار مرعوب می‌شوند و به فرزندانشان اجازه می‌دهند از الگوی رشد طبیعی پیروی کنند. در مقایسه با خانواده‌های ثروتمندتر، در خانواده‌های ضعیف‌تر فشار بیشتر و تشویق کمتری وجود دارد. این بدان معناست که احتمالاً آموزش هوش عملی به فرزندان خانواده‌های فقیرتر کمتر است که این امر شانس موفقیت آنها را به شدت کاهش می‌دهد. میکروی شماره 4: سالی که در آن متولد شده اید می‌تواند شما را بسازد یا شکست دهد. مزایای ناعادلانه در زندگی می‌تواند از منابع بسیار دوری ناشی شود. چندین میلیاردر نرم افزاری معروف را در نظر بگیرید.
بیل گیتس، استیو جابز و یکی از بنیانگذاران سان میکروسیستمز، آقای بیل جوی. همه آنها با استعداد فوق‌العاده‌ای برای استدلال منطقی و همچنین جاه طلبی متولد شدند و نیز هوش عملی کافی و فرصت‌هایی برای تمرین مهارت‌های خود کسب کردند. آیا معمای افراد بسیار موفق حل شد؟ نه دقیقاً. فقط این نیست که آنها فرصت‌هایی داشتند. آنها از مجموعه‌ای دقیق از فرصت‌ها بهره‌مند بودند که به آنها اجازه می‌داد ساعت‌ها تمرین برنامه‌نویسی کامپیوتری خود را دقیقاً در زمان مناسب انجام دهند. به منظور سرمایه‌گذاری در صنعت نرم افزار که به سرعت در حال پیشرفت است، آنها باید درست در زمان مناسب به دنیا می‌آمدند. در زمان تولد آنها به اندازه کافی برای دسترسی به یک مدل کامپیوتری جدید که کار کردن با اشکالات برنامه‌نویسی را آسان‌تر می‌کرد دیر شده بود. اما نه آنقدر دیر که دیگران بتوانند ابتدا به ایده‌های آنها دست یابند. آنها همچنین باید در زمان راه‌اندازی شرکت‌های خود در سن مناسبی باشند. اگر خیلی مسن‌تر بودند، ممکن بود به جای قبول خطرات بزرگی که به آنها اجازه موفقیت میداد، علاقه بیشتری به قرار گرفتن در یک موقعیت ثابت می‌داشتند. تمام سرمایه‌داران موفق نرم افزاری بین سالهای 1954 و 1956 متولد نشدند. اما این واقعیت که بسیاری از آنها متولدین این سالها بودند نشان می‌دهد که قرار گرفتن در مکان مناسب و در زمان مناسب اهمیت دارد. جایی که از نظر جغرافیایی و فرهنگی به دنیا آمده اید می‌تواند تأثیر زیادی بر آنچه به دست می‌آورید داشته باشد. احتمالاً با این کلیشه آشنا هستید که آسیایی‌ها در ریاضیات خوب هستند. برخی وقتی این واقعیت را میشنوند ممکن است کتمان کنند و بگویند از نظر سیاسی نادرست است. اما چندین جنبه از فرهنگ شرقی در واقع باعث ترویج دانش آموزان بهتر در ریاضی می شود. یکی از این جنبه ها موضوع زبان است. وقتی کودکان کلمات مربوط به اعداد را در زبانهای آسیایی یاد می‌گیرند، به طور خودکار یاد می‌گیرند که اعداد را نیز جمع کنند. بنابراین استعداد ریاضی خود را زودتر توسعه می‌دهند. علاوه بر زبان، برنج اصلی ترین رژیم غذایی آسیایی به دانش آموزان کمک می‌کند تا ریاضیات را بیاموزند. زیرا کشاورزی برنج اخلاق کاری را شدیداً تقویت می‌کند. کشاورزی برنج بسیار سخت‌تر از کشت محصولات غربی است. برداشت قوی و سودآور برنج مستلزم دقت، هماهنگی و صبر است. سیستم‌های فئودالی اروپایی برای کشاورزان چیز زیادی برای نشان دادن کار خود باقی نمی‌گذاشتند. کشاورزان اروپایی مجبور بودند بیشتر محصولات خود را به زمینداران بی‌رحم واگذار کنند. اما چنین سیستمی در آسیا رواج نداشت. بنابراین کشاورزی برنج رابطه روشنی بین تلاش و پاداش ارائه می‌داد. در نتیجه فرهنگ سخت کوشی در این قاره توسعه یافت. یکی از روشنگرانه ترین عقاید قدیمی و رایج در آسیا این بود که کسی که 360 روز در سال قبل از طلوع خورشید برنخیزد نمیتواند خانواده خود را ثروتمند کند. حتما میپرسید این عقاید چه ربطی به ریاضی دارد؟ خب، ریاضیات نیز مانند کشت برنج سخت است. ممکن است 1 ساعت وقت صرف کنید تا بفهمید که پاسخ تقسیم 19473 بر 6 چند می شود و مدام نمره 17 بگیرید. تحقیقات نشان داده است که دانش آموزان کشورهای غربی خیلی زودتر از دانش آموزان کشورهای شرقی از انجام مسائل ریاضی دست می کشند. بنابراین بله، درست است. آسیایی‌ها به طور کلی در ریاضیات خوب هستند و این بخشی از میراث فرهنگی آنهاست. افرادی با اجدادی که در شالیزارهای برنج کار می‌کردند، تمایل به ارث بردن نگرشی نسبت به کار دارند که به هنگام یادگیری ریاضی مفید است. این تمایل همچنان ادامه دارد.
حتی چند نسل بعد از اینکه خانواده‌ها شالیزارهای برنج را پشت سر گذاشتند. میکروی شماره 5. اگر اهمیت میراث فرهنگی را درک کنیم، می توانیم به خودمان بیشتر کمک کنیم. درست است که مردم برای موفقیت تلاش می کنند و از شکست گریزانند. اما موارد منفی مرتبط با میراث فرهنگی نیز وجود دارد که در موفقیت مؤثر است. مثلا سقوط هواپیما به عنوان رویداد نادر تقریباً همیشه ناشی از ایجاد یک سری مشکلات یا خطاهای جزئی کمیاب است که ممکن است به خودی خود ناچیز بوده باشند. اما همانطور که بیل گیتس خوششانس بود که یکی پس از دیگری با فرصتها روبرو شد، خلبانان نیز ممکن است با یک سری مشکلات کوچک مواجه شوند که منجر به فاجعه شود. به عنوان مثال، کره ایر یک شرکت هواپیمایی است که قبل از سال 2000 عقبه ایمنی بسیار ضعیفی داشت و نرخ تصادفات آن بیش از 17 برابر بیشتر از میانگین صنعت هواپیمایی دنیا بود. این سابقه ضعیف را میتوان با میراث فرهنگی مانند استعداد آسیایی برای ریاضی توضیح داد. فرهنگ کره‌ای برای شخصیت‌های مقتدر ارزش قائل است و حکم می‌کند که همیشه باید در برابر فردی با رتبه بالاتر تسلیم بود. بنابراین اگر کاپیتان هواپیما مرتکب اشتباهی شود، خدمه رده پایین‌تر ممکن است در تصحیح عملکرد کاپیتان راحت نباشند، زیرا میراث فرهنگی آنها می‌گوید که نباید این کار را انجام دهند. یکی از سقوط‌های کره ایر در گوام به چنین نقص‌های ارتباطی باز می‌گردد. افسر اول پرواز سعی کرد به کاپیتان خسته بگوید که دید آنقدر ضعیف است که نمی‌تواند به باند فرودگاه نزدیک شود. اما برای جلوگیری از توهین به کاپیتان با دستور صریح این کار را انجام نداد. او فقط گفت فکر نمی‌کنید باران در منطقه بیشتر می‌شود؟ ولی کاپیتان این اظهار نظر ترسناک افسر در مورد آب و هوا را نادیده گرفت. در نتیجه هواپیمای آنها به یک تپه برخورد کرد. پس از اصلاح مشکلات ناشی از میراث فرهنگی مرتبط با سلسله مراتب، این شرکت کره‌ای برای ارتقای ایمنی پروازهای خود یک شرکت آمریکایی را استخدام کرد تا مهارت‌های ارتباطی خدمه پرواز خود را بهبود بخشد و اکنون رکورد ایمنی آن با رقبا مطابقت کامل دارد. اگر دلایل ناهمواری زمین‌های بازی را بشناسیم، می توانیم فرصت‌های بیشتری برای موفقیت افراد ایجاد کنیم. فرایندهایی که ما برای کوچک کردن استعدادهای نوپا در داستان‌های موفقیت استفاده می‌کنیم. فرایندهایی که ما برای کوچک کردن استعدادهای نوپا در داستان‌های موفقیت استفاده می‌کنیم، به ندرت مؤثر یا کارآمد هستند و تنها به چند مورد منجر می‌شوند. مثلا در هاکی، تاریخ اتمام سالانه به این معناست که بچه‌هایی که در اواخر سال به دنیا می‌آیند باید با بچه‌هایی که تقریباً 1 سال بزرگتر از آنها هستند بازی کنند. اما یک بازیکن هاکی کانادایی که در 27 دسامبر متولد شده است، نمی‌تواند از مادرش بخواهد که به گذشته سفر کند و تا اول ژانویه زایمان نکند و نباید آرزو کند که ای کاش می‌توانست. بسیاری از هاکی بازانی که ممکن است پشتکار بالایی داشته باشند یا بتوانند بهتر از دیگران در لیگ بازی کنند، به یک دلیل ساده از دست می‌روند. زیرا منابع این ورزش فقط به کسانی اختصاص می‌یابد که با به دنیا آمدن در فصل مناسب سال مزیت ناعادلانه‌ای دارند. مزیت تجمعی برای برخی به معنای ضرر تجمعی برای دیگران است. با این حال هنگامی که این نقص در سیستم شناسایی شد، میتوان آن را برطرف کرد. به جای استفاده از تاریخ‌های قطعی سالانه، میتوانیم بازیکنان جوان هاکی را به 4 گروه تقسیم کنیم تا زمانی که مزیت سن نسبی از بین برود.
نوزادان ژانویه تا مارس در یک گروه، آوریل تا ژون در گروه دیگر و سایر ماه‌های سال به همین ترتیب با هم بازی کنند. همین امر در مورد مدارس نیز صدق می‌کند. به جای اینکه بنشینیم و به فرزندان والدین ثروتمندتر اجازه دهیم تا به فرصت‌های بیشتری دسترسی یابند، می‌توانیم برنامه‌هایی مانند برنامه کیپ یا همان برنامه دانش قدرت است را به شیوه عادلانه در مدارس ایجاد کنیم. اگرچه در مدارس راهنمایی هیچ شرایط پذیرش امتحانی وجود ندارد و اکثر دانش آموزان برخی مدارس از طبقات محروم هستند، ولی برنامه کیپ می تواند تا 84% از دانش آموزان را تا پایان کلاس 8 در سطح علمی بالایی نگه دارد. میکروی شماره 6. سخن پایانی. پیام کلیدی کتاب این است که هیچ مرد، زن یا بازیکن هاکی کانادایی خود ساخته و منفک از جامعه و محیط نیستند. موفقیت خارق‌العاده نتیجه مجموعی از فرصت‌ها و اتفاقات غیر محتمل است که با هم ترکیب می‌شوند و شرایط دقیقی را ایجاد می‌کنند که چنین دستاوردی را ممکن می‌سازد.